سلام و درود میگم به مخاطبان عزیز رسانه طرفداری با یکی دیگه از برنامه تیم منتخب و برترین های قرن ورزش ایران. همراه شما عزیزان هستیم و بار دیگر کنار من اینجا کسی نشسته که در ترکیب تیم منتخب قرن رأی داره. بارها اسمش در این برنامه تکرار شده و خب همه میشناسید، سالها بازی در پرسپولیس، تیم ملی، شاهین، آقا مشتبه محرمی. سلام، خیلی ممنون که در این برنامه مقابل دوربین رسانه طرفداری هست. منم عرض سلام و ادب دارم خدمت شما دوستان عزیز. در خدمت ها فکر کردید به این تیم منتخب چه بازیکنهایی میتونن درش قرار بگیرن، چه ویژگیهایی دارن یه بازیکن که لقب بهترین بازیکن قرن رو بگیرن تو تیم منتخب؟ فکر کردن که بدون فکر نمیشه این تیم منتخب اصلا انتخاب کرد، انقدر سخته بگیم کن از سوالات کنکور واسه ما ورزشگاه یا فوتبالیست ها سختره. پس اگه موافق باشید بریم سراغ ترکیبمون. اولین پست دروازه‌بان. بنویسن هم بنویسید هم توضیح. من منظور خان رشیدی با اجازه و احترام به بقیه دروازه بانم. نام منصور رشیدی بارها در برنامه اومده، خودشون هم شرکت کردن در این برنامه. بله. ولی خب رأی بیشتر رو ناصر اجازی و احمدرضا عابدزاده دارن. چرا منصور رشیدی رو انتخاب کردید؟ خب منصور خان هم دروازه‌بان تیم ملی بوده، بالاخره سوابقش هست، رزومه‌اش هست. آره میگم تو جام ملت‌ها یه بازی آسیایی با 5 گل یا 5 بازی که دروازه‌اش بسته بود تیمم قهرمان شد. نظر من آقای منصورخان رشیدیه. و آقای پنجلیه. دو تا دفاع وسط. بله. من یه خورده خطم بده. خیلی عالی. البته این تکون می‌خوره. حالا هم شیشه اصلا ماژیکه. این منم خب باز حالا نگم پرسپولیسی، البته خب آقای مسینیا ابو مسلم هم بازی کرده ولی خب مسیح مسینیا. اسم مسیح مسینیا فکر کنم برای شاید دومین سومین بار است که وارد تیم منتخب قرار میشه. حالا نظر منه ولی خب درسته، ولی خب دوست دارم بدونم نظرتون رو در موردش. چه جور بازیکنی بود مسیح مسینیا؟ یا بازیکن باهوش، سرزن، در اصل بخوایم بگیم هوش و ذکاوت و حالا دقیقاً چون پاش شکست و زودتر از فوتبال خداحافظی کرد، اگه خب بازیکنی بودش که بیشتر ضریب هوشیش و اعتماد به نفس و اینجا خیلی مهمه تو این دفاع بازی کردن. خب این برم بخوایم بدیم که آقای مهدوی کیا هست. اسم کوچیکم باید بنویسیم؟ فرق نمیکنه هر طور که بپرسیم دیگه. نه فونیتزاده که اومده بودن اینجا با لقب می نوشتن. با لقب شهریار، علی دایی، سلطان، علی پروین، مرتضی فونیتزاده. آه آه مرتضی خورده چیزش بالا چیش خود ساقا. این برم جاهای آندرانی که اسکندری. شما در این پست رأی اول رو دارید، آنونی که اسکندریان رأی دوم رو داره. البته ایشون فکر میکنم اوله از نظر شما. بله اوله، ولی خب هم خودتون رو در تیم نذاشتید، همین که خیلی اومدن خب من چون میرفتم این بازی ها رو میدیدم. من میگم حالا از زمانی که یادم 4-5 سالم بوده دور استادیوم هم جدیه با عزم مثلا نیروی انتظامی بود کسایی که میگم تو آه چند سالته؟ میگم خب بچه بودم میرفتیم اونجا یه خورده هم کاسبی میکردیم هم فوتبال دیگه، آب میفروختیم، نون میفروختیم، بالاخره اینا رو میدیدیم دیگه. در خصوص شما میگن در این پست که هر جا مربی با مشکل میخورد، خصوصا علی آقای پروین شما رو هافک چپ بازی میداد، مهاجم بازی میداد، وسط بازی میداد، و اینکه با اینکه دفاع چپ بودید، راست پا بودید، ولی خب حتی چند پس واسه آقای گلی هم داشتید رقابت میکردید. این توصیفایی بوده که از شما. حالا آقای گل چون تو یه مقطعی ما میامدیم جلو اگه خوب گل میزدیم دیگه. حالا من فکر میکنم بازیکن باید توانایی اینو داشته باشه تو همه پستا فوتبال بازی کنه. فوتبال هم من فکر میکنم در اینی که خیلی سخته و پیچیده است، خیلی ساده است. ساده بازی کردنش من فکر میکنم سخت‌تر از بقیه چیزاست. حالا بخوای اوورلپ کنم، حالا اون پست یک
مربی سلامی دا میدونه صبح میداد به ما، ما هم بازی میکردیم دیگه. حالا اینه که خوب بازی میکردیم و بد بازی میکردیم دیگه. به گواهی کسایی که اینجا اومدن که خوب حالی بوده بازی شما، ما سعی تلاشمون رو کردیم که در اختیار تیم باشیم، خواستای مربیمون انجام بدیم. ولی یه نقل قول دیگه میخوام از این برنامه بگم. جواد منافی که اینجا نشسته بود گفت من امروز داشتم تو طرف میدان انقلاب میرفتم، می‌خواستم برم یه هفته‌نامه مصاحبه کنم، اتفاقی مشتاق معلمی رو دیدم. گفت چیکار کردی کجا میری؟ گفت هنوز نمیدونم، ولی گفت مشتاق معلمی من گفت که بیا پرسپولیس و کمک کرد که من بیام پرسپولیس. و واسم تعجب بود که مشتاق معلمی که خودش دفاع چپه چطور من این که هم پست خودش بودم و گفت که بیام به پرسپولیس. شاید مثلا ممکن بود که رقابتی پیش بیاد اینا، ولی باز هم دلیلشو بخوایم برگردیم به صحبت‌های قبل شما، خب من تو چند تا پست بازی می‌کردم. خب اون موقع هم آقا جواد فکر می‌کنم بهترین بک چپ بود، تازه داشت شناخته میشد پورا بود. خب من نظر خودم رو گفتم، ایشون هم قبول کرد اومدن، الحق و الانصاف هم که خوب بود، ولی خب دیگه اون صحنه باعث شد که فوتبالش زود پایان پیدا کنه. خب یه خط بریم جلوتر، هافبک‌های ما، اولا هافبک دفاعی که باید بگیم پرویزخان قلیچخانی سن توش صحبتی نیست. ضمن احترام باز به همه فوتبالیستا و حالا دفاع هافبک من زیاد میشناسم، ولی خب اینا سخته بین سخته. خب ولی هافبک راسته که علی آقا پروینه، چپ اونم من آقای ابراهیم قاسمپور رو میذارم. تو هافبک نفوذی هم که علی آقا کریمی، دو تا مهاجم میخوام که مهاجم ترکیب تکمیل شه که آقای علی دایی این منم ناصر خان محمد خانیه. خب با ناصر محمد خانی همه میدونن شما بسیار رفیق. نه بابت رفاقت نه، با خیلی از اینا رفیقم. نه خب بیشترین بازی رو که سنشون بیشتر از منه، ولی خب خب تعریف واسه اینکه تعریفتون از بازی ناصر محمد خانی آقای آندرانی کی یادم مسینی یادم آقای قاسمپور رو حالا تو یه مقطعش شاهین بازی کردم دروازه‌بانی، حالا آقای پروین جلوش بازی کردم. نه به خاطر اون رفاقته نگفتم، به خاطر اینکه خب شاید شما بتونید یکی از بهترین توصیف‌ها از بازی ناصر محمد خانی رو بگید. آره بعد جلوش بازی می‌کردی می‌دیدی دیگه، یا بازی‌هاشو می‌دیدی دیگه. الان کاری که مسی می‌کنه نمی‌دونم، بازیکن خلاق، شوت زن، پنالتی که نه حالا پنالتی خودم ولی خب کاشته خوب می‌زد، ولی خب یه حرکت‌های انفجاری داشتش که یه بازی پرسپولیس شاهین، منم تازه شاهین بودم فینال بود دیگه، حالا نمیدونم فیلمش هم موجود باشه یا نه، دیگه زورم نمیرسید زدمش گفتم وایس دیگه کجا میری ای میخوای بری. البته با زهر شریخ یه کاشته زد تیم ما رو برد، با نایب قهرمان شدیم پرسپولیس قهرمان. اما شما اگه بخواید از این ترکیب 11 نفره سه بازیکن برتر رو انتخاب کنید به عنوان سه بازیکن قرن، به ترتیب اون بازیکن اول و دوم و سوم قرن کدوم بازیکن؟ من بخوام بگم آقای قلیچخانی ضمن باز احترام، چون آقای قلیچخانی هم چند پست بازی میکرد البته شما بازی هاشون رو یادتون نیست. نه متاسفانه ما فقط دو سه تا هایلایت بیشتر نبود، فیلم بیشتر نبود، اونا رو تونستیم ببینیم. من نمیدونم بچه مبنی حالا ما میگیم دیگه. علی کریمی و علی پروین، پرویز قلیچخانی، علی کریمی و علی پروین سه بازیکن برتر. آقا دو مربی مربی، یه دونه ایرانی یه دونه خارجی که سابقه کار در ایران رو داشته. استاد بگیم الان پرویز دهداری، مرحوم آقای استانکوک،
درست نوشتیم استان یه نونو که میخواد استان کو دیگه بله استان کو چقدر هم سخته پابلو پویچشو چجوری باید منیسیم نه آیا استان کو چکافی هرکی میاد اینجا استان کو رو مینویسه از پرویز دهداری چطور؟ از شخصیت ایشون؟ شخصیت ایشون که واقعا بی نظیر یعنی از لازه اخلاق حالا دیسیپلین مربیگری حالا دوران ما زیاد سر رو نیمکت نمیشه اسمم بوده از دور نظاریگر بود ولی واقعی با بچه ها رفیق بود واقعا زبان زد اما خاص بود دیگه هیچی نمیشه یعنی از در وصف ایشون بخوای بگی کم گفتی هرچی بگی اینی که ما هم زمان کوتاهی حالا افتخار شاگردیشو داشتیم ولی خب آقای استانکو رو باش کار کردم چون از لحاظ فنی معرفت رفاقت برادری دوستی پدری اصلا یه چیزی چون اصلا زمان ما من فکر میکنم الان مربی ها مربی گلر دارن نمیدونم آنالیزور دارن مربی نمیدونم بدنساز دارن نمیدونم سه تا کوچ کمکش میکنه و نمیدونم ولی به تنهایی استانکو خودش همه این کارها رو انجام میداد یعنی شما برید ببینید یه حمید درخشان بود یه ناصر محمدخانی حالا مربی تخصصی گلری نداشتیم بدنساز نداشتیم روانشناس نداشتیم آنالیزور نداشتیم همه این کارها رو خودش به تنهایی انجام یعنی که من آقای استانکو البته آقای رایکوف بوده آلن رجرز بوده ولی خب حالا ایویچ ولی من با اونا کار نکردم ولی چون با ایشون کار کردم آقای استانکو پرویز دهداری و استانکو آقا بهترین داور قرن کدوم داوره؟ بدون شک زمن باز نه بعد بگیم انگار من آقای ناراحت میشم من آقای جعفر نامدار بالاخره کسی بود اگه اون موقع تیم جام جهانی که رفته فینال جام جهانی یه تیم بوده خب از آسیا هم آقای نامدار بوده استاد جعفر نامدار بله رویشون شاد رویشون شاد برترین تیم قرن چطور؟ یک تیم ملی یا باشگاهی اما واسه یه دوره خاصی تورنمنتی واسه یک سال تیم پکن که به نظر ما چون خودمون بودیم قهرمان شدیم بعد از این همه مدت با همه ناملایمات و جنگ و تحریم‌ها کار سختی بود 90 پکن تیم ملی 90 پکن پکن همشتم انتخاب پایانی برترین ورزشکاران قرن سه ورزشکار برتر قرن که مثل برترین بازیکنان اولی سه امتیاز میاره دومی ورزشکار قرن دو امتیاز و سومی یک امتیاز دیگه هیچ محدودیتی نداریم همه رشته عبدالله موحد فکر میکنم بله 6 سال پشت هم طلا گرفتن بله البته این رکورد آقای سوریان هم شکست از حالا کشتی و ارزش های دیگه هم هستن که مقام داشتن آقای نصیری بعد آقای دبیر سخت‌تر شد این انتخاب خیلی سختیه ولی خب حالا مثلا از دو میدانی آقای قیاسی رشته های دیگه هم بخواییم بگیم حالا ما آقای نصیری رو میگیم محمد نصیری وزن برداری و ورزشکار خانوم هم که بخواییم بگیم ما خانوم کیمیا علیزاده عبدالله موبعد محمد نصیری و کیمیا علیزاده بله ما مشتمه امضای شما رو هم این قسمت میخواییم برای ثبت این برگه با اسمی یه بدون اسمینش فرق نمیم هر جور که اگه امضاتون اسمتون رو داره که فرق نمی کنه هر طور که راحت اسمم که فامیلیمه دیگه اسمم هم بنویسم البته ما تصویر شما رو هم چون کادر کنار قرار بدیم آقا مشتاق محرم خیلی ممنون که در این برنامه شرکت کردی تشکر اگه شما دعوت کردید البته لطف کردی که حضور پیدا کردی این نظر شخصی من هر صحبتی در خصوص این تیم منتخب هست
صحبتی با بیننده هست صحبت پایانی واگذار میکنم به شما و این دوربین رسانی. نظر خاصی ندارم، میگم فقط این نظر شخصی من بود که امیدوارم عزیزان از دست ما ناراحت نشن دیگه. چیزی نداریم بگیم دیگه. ممنون از شما که ما رو دعوت کردید و ایشالله بتونیم عروسی بچه هاتون جو کنیم. نه کرونا بره بعدن یه دونه شیرینی میگیریم میان اینجا با هم. خیلی ممنون که حضور پیدا کردید امروز در اینجا و ممنون از مخاطبان طرفداری که با این برنامه همراه ما بودن. اما ما با آقا مشتاق محرمی یک خاطر بازی هم داریم که بعد از این برنامه پخش میشه در روزهای آتی، حتما این برنامه هم تماشا کنید و از دست ندید. تا یک برنامه دیگه همه شما عزیزان رو به خدا میسپارم. خدا نگهدارتون. یعنی الان خاطر بازی نمیکنید؟ ما رو گریه